شما اینجا چی کار میکنی؟ راه رفتن و گریه کردن حرکت جالبی نیست. شما با گریه کردنم چه مشکلی مشکل دارم، خیلی مشکل دارم. تو ناراحتی منم از دلت در میارم. خوشم هم میاد. انشالله یه وقت دیگه زنداداشمونم میبینین. همین که از حال پدرش با خبر شد فوری رفتش بیمارستان. سلام علیکم. ایشون؟ من تلالم، زنداداش کوثر. هم بچه ها خوب بودن هم همکارم. بابا برای این خیالش راحته چون مدرسه‌ت خیلی دور نیست، ولی فعلا خودش میرسوند. آره ولی من سرویس میگیرم. اوه سرویس خوبه، ولی آدم باید مسیر خونش و شماره اتوبوس‌ها رو بلد باشه. آره این حرف درسته. راستی مامانم میگفت امروز ظهر رسوندت. آره چی شد؟ چرا ساکت شدی؟ نه مشکلی هست؟ نه این اثر منظورم اینه این برادر زن ترلان یکم هیز نیست. چطوری همچین فکری به ذهنت رسید؟ یعنی اشتباه میگم؟ اینطوری نیست؟ اصلا نیست. بابا میگه آقا افضل بی نهایت مهربونه و آقا کمال یه ذره سختگیره. فقط آقا ازهری که کاملا معتدله، پس پسر خیلی خوبیه. حالا مگه چیزی شده که در موردش این فکر رو کردی؟ چه رفتار زشتیه. در از بیرون قفل کرده رفته. آبجی آروم حرف بزن، خانداداش میشنوه. بشنوه؟ خب بشنوه. اصلا روبروش میشینم و میگم بهش. فایدهش چیه؟ حالا که چی بشه؟ قصه‌م از همینه. این هیچ فایده ای نداره. آخه چرا اعصابتو خورد میکنی خواهر؟ کوثر چرا اعصابم خورد نباشه؟ مگه تو اثر رو ندیدی چیا بهم گفت که باید ساکت باشم. همون اول جوابشو دادم. نمیتونم حرف بدو تحمل کنم. شما بهش بگین من دیگه اینجا نمیام. آبجی سلما حرفو از کجا تا کجا میبری؟ حرف غلطی نمیزنم. یه زن شریف همچین کاری میکنه؟ از خونه هم بره در قفل میکنه؟ نه خیر، خانداداش ما تازه میره دنبالش و منتش رو میکشه چون دیگه هیچ عقلی براش نمونده. داداش افضل خانداداش چیزی میخواستی؟ نه. کجا داری میری؟ ترلانو بیارم. دیدی؟ حالا هیچی نگو. چی بگم؟ چیو بگم؟ کسی اینطوری از خونه میره؟ باید همینطوری رفت. چند بار بهت بگم از خونه نباید بری، ولی تو که عقل نداری. اونجا خونه من نیست، یه خونه زوریه. تنها به دور گردنمه که خودم نگهش داشتم. هر چی فرمایش میکنن باید گوش بدم. آروم باش. صدات بره بیرون همه میشنون، آبروریزی میشه. دهنی که تو زندگی ازم سرویس شده چی؟ تو که عادت داری همیشه از کاه کوه بسازی. آره بازم میندازی گردن من دیگه. حالا چی اگه سلما 2 کلمم گفته؟ افضلم که آدم خیلی خوشقلبیه. هرچی هم که بگی من دیگه تو اون خونه نمیرم. درم ببند، نذار سلمان افضل بیان داخل. آبجی اینقدر هرس نخور، چی شده مگه؟ چرا چرت و پرت میگی؟ بابا دیگه الان میرسه. اصلاً هم جار و جنجال دوست نداره. حداقل به اون رحم کن.
خودش اینجا رو جنجال راه انداخت. قبلا هم مریضیشو بهونه کرد که زندگیمو نابود کرد. اینم ننداز گردن من. تو عقل نداری. حرف زدن باهات هیچ فایده ای نداره. راننده بیرون وایساده، حداقل پولشو بده. عزیزم چی شده؟ چرا اینجا وایسادی؟ چی میشه تارا؟ فکر کنم هیچی نشه. الان آقا افضل میاد و آبجو ترلانو با خودش میبره. قبول میکنه؟ معلومه، همیشه اینطوری میشه و از این به بعدم همینطوریه. خدا نکنه. این چه حرفیه میزنی؟ چرا رنگت انقدر سفید شد؟ خوبه با ما زندگی کنی، کم کم عادت میکنی. یعنی آقا افضل خیلی خوبه؟ یکم زیادی خوبه. مشکل همینجاست. آقا افضلم اومد. صدای در زدنش همین جوریه. حالا میام. نباید این حرفا رو به کوثر میزده. مثل چیزی که سلما گفت که ترلان تو خونمونه. اون چی؟ اون ازت بزرگتره. بهش بگو خواهر. نه خیرم، تو دعوا حلوا پخش نمی‌کنم. فقط میگم سلما. کی سر عقل میای؟ اگه معنی عقل داشتن بی احترامی دیدنه هیچ وقت. صبر ترلان کن. پاشو من فسیلاتو جمع کن و از اینجا برو. بدو. شما هیچ وقت ازم دفاع نمی‌کنی بابا. من همیشه از حق دفاع میکنم دخترم. حق کجا بود؟ باشه اصلا قبولم، چی سلما بزرگتره، ولی اون کمال، اون چرا بی‌ادبی میکنه بهم؟ چرا اونو تحمل کنم؟ برای اینکه تو هر چی بهشون میگی اونم فقط گوش میکنه. حالا اینم جواب تو داده. آره خب چرا جواب نمیده؟ این آدمی که ساکت اینجا نشسته تو اتاق کلی از دوست داشتن بهم میگه، ولی جلوی 4 نفر ازم دفاع نمیکنه. خب به عنوان همسرش بردت خونش، مگه بچه ای؟ دیگه برای چی کار کنه معلوم نیست چته. خدا چی کار میکنی؟ چی به بابات میگی؟ آخه یکم فکر کن. دستمو ول کن. گفتم دستمو ول کن. باشه تلاش کن. دستتو در آوردی من میرم. دستمو ول کن افضل، وگرنه گازت میگیرم. گازم بگیر ببینم. پاشو برو، اینجا خونه بابامه، از اینجا برو. استاد از خونش بیرونم کنه، بیرون تو کوچه وای میستم. به یه شرط میام. امر کن. باید سلما رو دعوا کنی، کمالم همینطور. همین فردا صبح بهتون میگم، همین اول وقت بهتون خبر میدم. خداحافظ. باشه. هنوز نخوابیدی داداش؟ خودت چرا هنوز بیداری؟ خان داداش هنوز نیومده. خب میاد الان. زن داداش چی؟ تا حالا هیچ وقت خانده داشت تنها اومده؟ نمیدونم چرا اینجوری میکنه. امروز که اومد خب ازش بپرس. بهش بگو مشکل چیه زن داداش؟ چرا اینجوری میکنی؟ نه داداش، من جرأتشو ندارم چیزی بپرسم. باشه. ببینم خبریه؟ شاید. همه چی رو گوش میدم، ولی اینطوری بیرون اومدن از خونه، اونم این وقت شبا، اصلا نمیپسندم. عصبانیت من همینجوریه، خودم هم نمیدونم چرا در از بیرون قفل کردی؟ همینجوری، وگرنه توی کوچه نگهم میداشتی. حرکات بچگانه. قبول دارم. هم میدونی چیه؟ اینقدر تو راه خندم گرفته بود که داشتم به این فکر میکردم که همتون میدونین سمت درون در از پشت قفله. از آزار من لذت میبری.
آره یه جوری. تو ناراحتی منم از دلت در میارم. خوشم هم میاد. ولی ترلان کار خوبی با سلمان نکردیم. الانم یاد خواهرت افتادی؟ باشه بشین طرفداریشو بکن، منم میرم. نه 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 نه. یا انقدر خوشگل نباش یا انقدر عصبانی نشو. قشنگ شدم نه؟ خیلی خوشگلی. انگار یه فرشته‌ای که از آسمون اومده زمین. اوهو خیلی شانس داری آقا افسر. مگه غیر اینه؟ خب امکان داره، چون یه دختر خوشگل و کم سن مثل من گیرت اومدی. الان که دیگه بزرگ شدی. به هر حال هنوزم ازت کوچیک‌ترم. چای میخوری؟ میدونستی غذا هم نخوردم. چرا؟ غذایی خیلی خوبی درست میکنن که. وقتی انقدر ناراحتی از گلوم چیزی پایین نمیره. حالا براس غذا میارم. زنه عجیبی هستی. زنای دیگه این پیشنهاد از خداشونه بعد تو اینجوری میکنی. جدی؟ خب باشه با هم زنه برو بیرون دیگه. باز خود شدی؟ داداش سلام علیکم. الان اومدی؟ علیک سلام. اینجا خونمه، هر وقت دلم بخواد میام. اول زن داداشت سال پیش جمع کرد، الانم تو. آخه معمولا این موقع نمیای، برای همین گفتم. آره امروز یه ذره کارمون تو دفتر کم بود، منم دیگه زود اومدم. بگو ببینم سلما گفت مهمونا قراره کی بیان اینجا؟ آره؟ یکی دو روز دیگه. ترلان یه تدارک حسابی ببین، بحث آبرومونه. باشه بگو ببینم چی میخوای درست کنم. سلما بیا، از خونتون دارن زنگ میزنن. این وقت شب کی زنگ میزنه؟ خدا به خیر بگذرونه. الو آبجی سلما. گرفتی خوابیدی؟ فکر کردم زنده داشت تو از خونه بیرون کردی دیگه خوابت نبره، ولی انگار الان زنگ زدی اینو به هم بگی؟ آره زنگ زدم بگم افضل منت کشیمو کرد و برم گردوند خونه. تحمل ناراحتیمو نداره، خودت که خیلی خوب میدونی. میدونم قشنگ از خوششانسیت خبر دارم، همونطور که از بدشانسی داداشم بخبرم. چی شده؟ خیر باشه. آره بابا، زندگی ترلان همه چیش خیره. بگیر بخواب.
تمنا. شما اینجا چی کار میکنی؟ این وقت روز گریه چرا؟ بیا بشین تو ماشین. بیا. برای چی گریه میکردی؟ اینجا چی کار میکردی؟ برای چی تو خیابون بودی آخه؟ همینطوری داشتی اشک میریختی. به عمو جان گفته بودم با هم نیاد. با اتوبوس از مدرسه می اومدم، تو همون اتوبوسی که باید نشسته بودم، ولی تو خیابون اشتباهی پیادم کرد. دیگه همینطوری اومدم رسیدم اینجا. خب چیه مگه؟ پیاده میشدی وای میستادی اتوبوس درست و سوار میشدی. اصلا نمیفهمیدم که تو کدوم خیابونم. خب به یکی زنگ میزدی اقل. شارژ گوشیم تموم شده بود. دختر به این عاقلی همچین حماقتی میکنه؟ تو همچین اوضاعی باید حواستو جمع کنی بابا. شما داری دعوا میکنی؟ نه دعواتو نمیکنم، فقط دارم بهتون میگم که اینطوری تو خیابون راه رفتن و گریه کردن حرکت جالبی نیست. شما با گریه کردنم چه مشکلی مشکل دارم، خیلی مشکل دارم. نه خب منظورم اینه که آدمایی که رد میشن تو خیابون میبیننت. خب چیز جالبی نیست دیگه. آدمم نباید خودشو ببازه. من خودمو نباختم. بله دارم میبینم. شما داری مسخرم میکنی؟ نه باور کن مسخرت نمیکنم. اگه اون پیشنهادمو که گفتم هر روز میرسونمتون رو قبول میکردین، الان به این روز نمیافتادین. البته اون پیشنهادی که دادم هنوز پابرجاست اگه دلتون بخواد. از فردا سرویس دارم. همه رفقام میخواستن دور هم کباب بزنم. منم آروم زدم بیرون. آخه خیلی وقت با تو شام نخوردم. مگه چند روز شده؟ یه هفته هم که نشده. جدی؟ فکر کردم 100 سال گذشته. بسته چایی تو بخور، سرد شد. میه غذا بریم بیرون؟ اصلا حوصله‌شو ندارم. بیا دیگه، خیلی وقت نرفتیم. لازم نکرده، خودت هم تو خونه بشی. زنه عجیبی هستی. زنای دیگه این پیشنهاد از خداشونه، بعد تو اینجوری میکنی. جدی؟ خب باشه، با هم زنه برو بیرون دیگه. باز خود شدی؟ داداش سلام علیکم. الان اومدی؟ علیک سلام. اینجا خونمه، هر وقت دلم بخواد میام. اول زن داداشت سال پیش جمع کرد، الانم تو. آخه معمولا این موقع نمیای، برای همین گفتم. آره امروز یه ذره کارمون تو دفتر کم بود، منم دیگه زود اومدم. بگو ببینم سلما گفت مهمونا قراره کی بیان اینجا؟ آره؟ 1-2 روز دیگه. ترلان یه تدارک حسابی ببین، بحث آبرومونه. باشه، بگو ببینم چی میخوای درست کنم. باشه. چی شده اینطوری رو زمین نشستی؟ به منم بگو. چی شده؟
همون جوکی که یادت افتاد و هی داری بهش میخندی. چیزی نیست. داداش جان یه چیزی هست، تا به هم نگی از جام تکون نمیخورم. بگو. تو اولین جلسه فکر کردم یه بمب ساعتیه، یه موشک. نترس، با اعتماد به نفس. ولی بعدش دیدم اون چقدر حساس و گوگولیه. حساس نیست، اون فقط یکم معصوم و مهربونه، چقدرم شیرینه. حالا داداش این قضیه خطرناک نیست؟ اونطوری که تنها وایساده بود تو نمیرسیدی چی؟ باید دعواش میکردی. دعواشم کردم، برای اینکه ساکتش کنم کلی حرف زدم. وای الانم خیلی خندت گرفته. آخه کوثر این دختر همه چی تمومه. اول دیدم نگران و بیچاره و خیلی تنهاست، ولی کم کم زایم کرد. خب چطوری؟ گفته از این قضیه به کسی نگم، وگرنه بقیه‌شو بگو دیگه. شما داری دعوا میکنی؟ نه، دعواتون نمی کنم، فقط دارم بهتون توضیح میدم که اینطوری تو خیابون راه رفتن و گریه کردن حرکت جالبی نیست. شما با گریه کردنم چه مشکلی داری؟ مشکل دارم، خیلی مشکل دارم. نه خب منظورم اینه که آدمایی که رد میشن تو خیابون میبیننتون، خب این چیز جالبی نیست دیگه. شامی با سمبوسه رو تو خونه میپزیم، بقیه چیزا رو بهتره که از بیرون بگیریمشون. آها راستی غذای آماده‌ام گرفتم، حتما سرخش کن. آبجی امتحان دارم. باشه فقط اینو سرخش کن، بقیه کارا رو خودم میکنم. گفتم خدمتکارم بیاد کمکمون. خب کوثر چیا میخوای بذاری؟ به هم بگو، اگه از الان شروع کنم شاید به موقع تموم بشه. نیازی به زحمت شما نداریم، خودمون همه کارامون رو انجام میدیم. تو چی کار کردی به من ربطی نداره، افضل گفته بیام. نه اینکه تو هم خیلی به حرف افضل میکنی. با وجود اینکه کار داشتم بازم اومدم کمک سلما خانوم. آره خب منم به خاطر همون کارات دارم میگم، واقعا هیچ نیازی به کمک شما نداریم، میتونین تشریفتون رو ببرین. خودت شاهدی کوثر، یادت نره که من اومدم اینجا هم خونه خودته، هر کاری که دلت میخواد بکن، ولی پشیمون میشی. حالا ببین آبجی کارت خیلی اشتباه بود. باشه برو ببین چی میخوای بپوشی، برو یه لحظه لطفاً. ترلان کجا مونده؟ این همه وقت مهمونامون نشستن. آبجی اون خوابش خیلی سنگینه، چند بار صداش کنم آخه؟ با من بیا. ترلان دیگه بیدار شو، مهمونا اومدن. چقدر میخوابی آخه؟ شب شد. پاشو حاضر شو، باید با هم دیگه بریم پایین، مهمونا میخوان ببیننت. چیه؟ چرا بدخوابم کردی؟ ترلان مهمونا اومدن. چرا هی مهمون میکنی؟ من نمیخوام کسی رو ببینم. صبح گفتی نیازی به من نیست، الان چرا گیر میدی؟ ترلان برای خواستگاری کوثر اومدن خونم. خب منم برای همین اومدم آشپزخونه دیگه. ترلان جان اون یه چیزی بین خودمونه، میخوای اینطوری جلوی همه آبرومونو ببری؟ آره؟ پس از این نگرانی الان که
دارین میرین در رو درست ببندین. برو. لطفاً این شامی رو میل کنین. انشالله یه وقت دیگه زنداداشمونم میبینین. همین که از حال پدرش با خبر شد فوری رفتش بیمارستان. منم خب گفتم بره، آخه 2 خواهرن و این خواهر بزرگ است. والدین خیلی با ارزشن. راستی زنگ زدین تا حال پدرشون ازشون بپرسین؟ بله چندین بار زنگ زدم ولی گوشیشون رو جواب نمیدن. اینجور موقع که حواسی بر یادم نمیمونه. کوثر بگو ببینم امتحانات چطور پیش میره؟ خوب پیش میرن. به جز درس دیگه به چی علاقه داری؟ درس و خونه داری. راستش تو سن کم بودیم که مادرمون... سلام علیکم. ایشون؟ من ترلانم، زنداداش کوثر. آها، راستی حال پدرتون چطوره؟ پدرم؟ یعنی چی شده؟ معلومه که خوبه. آخه ایشون گفتن که یهو حال پدرتون بد شده و آخرش مجبور شدین که برین. بفرما، من تو اتاق خواب بودم، کسی نیومده اونجا صدام کنه، خودم اومدم. زنداداش بزرگ کوثرم، وظیفه دارم یا نه؟ آخه آبجی سلما چرا صدام نکردی؟ خیره، کوثرمون همه فن حریفه، خیلی خوبه. یه چیزی میل کنین، بفرمایین. مسئله زیاد مهمی هم نبود که داداشو تو اینطوری از دفتر کشیدی خونه. مسئله مهمی نیست؟ چرا این کارو کردی؟ باید شنیده باشین که از هر دست بدی از همون دستم میگیری، مگه نه آبجی سلما؟ الان چه فکری در مورد من میکنن؟ من رفتم صداش کردم. به اونا چی میگفتم؟ که زنداداشم گرفته خوابیده؟ فکر کردم که قضیه رو جمعش کردم ولی آخرش همه چی خراب شد. خب یه کاری کن، با خیال راحت بهشون بگو مقصر اصلی منم. فرق من و تو همینه ترلان. من برای آبروم جونمم میدم. حالا چطوری ای بخونم و برای همه راحت جار بزنم؟ اوه، پس یعنی داری میگی که من عیب دارم؟ آخه کوثر چه بدی بهت کرده بود که تو همچین کاریو در حقش کردی؟ کوثر رو چی کارش دارم؟ میخواستم از تو انتقام بگیرم. اینا هر دوشون خواهرمم، بینشون فرق نمیذارم. 2 تاشون برام برابرن. قرار نیست فکر من و تو یه جور باشه. زبون درازی نکن. من همین جوریم، میخوای بخوا، نمیخوای میرم. خواهرتم ظاهرا همینو میخواد. منظورت چیه؟ منظورم واضحه، بهش بگو دیگه اینجا نیاد. بیرونش کن. ترلان، آها، پس تو هم سر من داد میزنی که اینطور خودم میرم. ترلان، تو هم منو میشناسی افضل، وقتی میگم میرم نمیتونی جلومو بگیری. ترلان، با گرگ دنبه میخوری، با چوپان گریه میکنی. رفتارای خواهرتو نمیشناسی، پس بذار برم. رفتارای خودت هم داره میبینه. آره، برای همین دارم میرم، اینجا نباشم دیگه نمیبینه. ترلان خرابترش نکن. خرابتر شدم، مغزم داره میترکه، دیگه اینجا نمیمونم. حتی اگه کل شبم اینجا بشینی و التماسم کنی بازم میرم.
اظهر قفل خونه رو چک کن. کوثر تو هم یه سر به گاز بزن تو آشپزخونه. پاشو، دیر وقت شده. پاشو. بیا. خان داداش چرا صبونه نمیخورین؟ فقط یه فنجون چای میخورم. امروز دانشگاه نرفتی؟ ساعت 10 میرم. داداش اظهر میرسونم. خان داداش، زن داداش، منظورم اینه که مسعود خوابیده. کجا؟ میخوام برم خونه بابام. مثل اینکه لج کردی. تو هم که کوتاه نمیای. اگه لجبازی بشه دو طرف است. مشکلی با رفتنت ندارم، ولی اگه میخوای بری با صلح و آشتی برو. چیزی که نیست و میگی؟ باشه، پس منم نمیبرمت. مطمئنی؟ بگیر بشین. مامان کفشمو برام در بیار. نشنوم دیگه بخوای کفشتو در بیاری. ساکت همینجا بگیر بشین. کفشمو در بیارم. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.